شاتگان ویدینگ، یه فیلم روبکران امریکایی تو سبک اکشن، کمدی و رمانتیک به کارگردانی جیسون مور و بر اساس فیلمنامه‌ای از مارک هامر که قرار توسط سرویس آمازون پرایم در تاریخ 27 ژانویه 2023 منتشر بشه. از جمله چهره‌های سرشناس این فیلم جنیفر لوپز، جاش دومل و جنیفر کولیج هستند. در خط داستانی فیلم دارسی که نقش آن را جنیفر لوپز و تام با نقش آفرینی جاش دومل، خانواده‌های دوست داشتنی اما بسیار متفکر خودشون رو درست زمانی که شروع به سرد شدن از همدیگه میکنن واسه عروسی خودشون در یک مقصد نهایی توی جزیره دور همدیگه جمع میکنن. اما ناگهان زندگی تمام شرکت کنندگان در عروسی به خطر میفته و کل این خانواده به گروگان گرفته میشن. حالا این زوج باید برای نجات جون عزیزانشون با همدیگه همکاری کنن، اما اگه قبل اون خودشون همدیگه رو به کشتن ندن و جمله معروف تا مرگ ما رو از همدیگه جدا کنه معنی کاملا جدیدی به خودش میگیره و ادامه ماجرا. Gotta finish these centerpieces and rearrange the seating chart. Yes. خب دوستان به پایان این ویدیو رسیدیم. اگر از ویدیو خوشت اومد یه لایک پای ویدیو بکوب و اگرم که هنوز عضو این کانال نشدی کانال رو سابسکرایب کن و اون زنگوله کنارش رو فعال کن تا از ویدیوهای جدید این کانال باخبر بشی و تا یه ویدیوی دیگه بدرود.